ببین منو فشارت بدم. خیلی سخته با اینکه هیچکی اینجا نیست. نمیدونم چرا انقدر استرس گرفتم. استرس دارم، تپش قلب دارم، تاکیکارد شدم. خیلی خوش اومدین به اولین ویدیوی یوتیوب من. بعد از مدت‌های خیلی زیاد من بالاخره تونستم که این کمالگرایی رو کنار بذارم و اولین ویدیوی خودم آپلود کنم. اولین ویدیویی که راستش میخواستم بذارم دوست داشتم که توی فاز سرگرمی باشه، هابیام باشه، کارهایی که معمولا یوژوال انجام میدم. فکر کردم دیدم که خیلی بهتره که اولین ویدیو اینجوری باشه که بیام خودم معرفی کنم و بگم که اصلا کیم، چه نوع ویدیویی میخوام بذارم و شما باید توقع چه ویدیوهایی توی این چنل داشته باشید. من دورسام، 24 سالمه و دانشجوی سال آخر پرستاری هستم. خیلی تلاش کردم، چندین بار شروع کردم که این کار رو انجام بدم توی اینستاگرام، ولی فضای اینستاگرام واقعا اون چیزی نبود که من دنبالش بودم. جامعه آماریش خب خیلی بالاست، اما محتوا هر روز داره بی‌کیفیت تر میشه. نمیدونم، اینستاگرام خیلی فرق میکنه. مثلا من خیلی دوست داشتم که مثلا مدل خودم باشه، همه چی آروم، مثلا با یه جریانی خیلی ملوی همه چی در جریان باشه و پیش بره و هیچ عجله‌ای نداشته باشیم و در کمال آرامش مثلا اون کار رو انجام بدم. اما مثلا اینستاگرام اینجوری نیست. یه حالت رباتی بهت میده، یه حالت این که مثلا تو انگار برده اینستاگرام میشی که مثلا بهت میگه ویدیو بذار، هر روز باید ویدیو بذاری، استوری بذار، رگباری، استوریات باید مورچه‌ای بشه، هر روز باید ریلز بذاری، فلان کنی تا مثلا خودتو بکشی تا پیجات یکم بیاد بالا و دیده بشی و این واقعا چیزی نبود که من میخواستم. به خاطر همین اومدم سمت یوتیوب و فکر میکنم که اینجا برای من فضای خیلی بهتری خواهد بود. از کارهایی که انجام میدم، خب از خوندن شروع میکنم. من تقریبا از سن 8-9 سالگی متوجه شدم که توانایی این رو دارم که بخونم و صدای خوبی دارم و میتونم ازش استفاده کنم. این رو مدیون مربی عرفم هستم، آنا جون، که الان ایران نیست و مهاجرت کرده اتریش و خیلی به من کمک کرد. یعنی از همون 6-7 سالگی که من برای بلز و فلوت میرفتم پیشش، متوجه این قضیه شد که من توانایی خوندن دارم و صدای خوبی دارم. کم کم شروع کردم به آواز خوندن و همیشه مثلا اینجوری بودم که خیلی برای خودم میخوندم. از بچگی عادت داشتم که موزیکای انگلیسی بخونم یا مثلا تکستاشو در می آوردم، می نوشتم، از روش می خوندم و خیلی بهم حال میداد. فکر می کنم که 15-16 سالگی بود که حدود 6-7 ماه رفتم کلاس آواز ایرانی. 3-4 ماه ما با یه دستگاه انقدری که اصلا اسمش هم یادم نمیاد، فکر کنم دستگاه رو دارم، یافتمش، اینه. هیچ وقت نفهمیدم اسمش چیه. پیچ اینسترومنت. هم از اینجا شروع میکردیم همیشه. حالا تا نوت‌های بالا و همجور همه نوت‌ها رو داره. صدا سازی با این کار میکردم 3-4 ماه و بعدش هم وارد دستگاه‌های ایرانی شدیم
و نمیدونم چی شد که اصلا دیگه اون کلاس رو نرفتم. فضا خیلی برام سنگین بود راستش. مثلا 15-16 سالم بود و همه خانومایی که اونجا می اومدن خانومای مثلا سن بالا بودن، همه 50 خورده‌ای به بالا بودن و همیشه خیلی سختم بود. یعنی 3-4 نفر مونده بود که به من برسه، صدای قلبمو همه میشنیدن. ولی فکر میکنم که الان اگه دوباره برم خیلی اوضاع فرق میکنه و حتما تو فکرش هستم که این کارو بکنم. به تازگی هم اولین موزیکمو دادم بیرون که براتون لینکشو میذارم، اگه دوست داشتید میتونید برید بشنوید، واسم بگم برید ببینید. ویدیوهای دیگه‌ای که خواهم گذاشت ویدیوهای مربوط به نقاشی رو حرفه‌ای بلد نیستم، فقط بیشتر وایبش برای من مهمه و اون حسی که نقاشی بهم میده، چون همیشه از بچگی نقاشی میکشیدم برای خودم و خیلی حسش رو دوست داشتم، به خاطر اینکه باعث میشه که کاملا تو لحظه باشم، روی چیزی متمرکز باشم. عاشق حسشم، برام وصف ناپذیره. هیچ وقت تکنیکال یادش نگرفتم، آکادمیک یادش نگرفتم، صرفا خودم یاد گرفتم. از بچگی با مداد رنگی، با گواش، با آبرنگ نقاشی میکشیدم، یا مثلا مامانم فرشا رو جمع میکرد روی سرامیک، روی موزاییکای کف زمین تو ابعاد خیلی بزرگ به من این امکان رو میداد که من مثلا با گواش، با آبرنگ روی کاشی نقاشی بکشم. خیلی دوست دارم ویدیو درست بکنم از نقاشی کشیدن، چون مطمئنم اون حسی که خودم دریافت میکنم رو شماها هم دوست خواهید داشت. مورد سومی که ممکنه بیشتر ازش ویدیو ببینید دوچرخه سواریه. برم جاهای جدید رو با دوچرخه ببینم، جاهایی که یکم صعب العبوره و جاهای دیدنی یا تاریخی که توی شهرم هست، اینا رو برم ببینم. هم برای خودم خیلی جالبه، هم مطمئنم که ویدیوش خیلی باحال میشه. من اینو گرفتم برای اینکه چیز نداشتم، دوربین گوپرو نداشتم که یه دوربین ورزشی حرفه‌ایه، قیمتش هم یکم زیاد بود، از 25 تومن شروع میشد و من اینو گرفتم که مثلا اینو بذارم رو سرم موقعی که دوچرخه سواری میکنم، از بالا بتونم که ویدیو بگیرم. باور کن اصلا چیز خوبی نیست، اصلا. یعنی رو دوچرخه واقعا حس مرگی بهم میداد. الان باز خیلی خوبه، وقتی که دوربین رو میذارم اینجا خیلی سنگین میشه. یعنی اون روزی که اینو گذاشتم و میخواستم امتحانش کنم، اومدم خونه 2 روز تمام گردنم درد میکرد. یه دونه این هولدر مال سره که اینجوریه، ولی توی اون سایت که من ازش گرفتم از این یه دونه هولدر دیگه داشت که حالت جلیقه بود مثلا، آره یه حالت زبدری و این بیلبیلکش این وسط بود. حس میکنم که اون خیلی بهتر و خیلی فشار کمتری به آدم وارد میکنه. به خاطر همینم من اگه بخوام از اون کلاه‌های ایمنی استفاده بکنم دیگه نمیتونم اینو بذارم روی سرم، به خاطر اینکه ازش در میره. این ستایی که گفتم، یعنی دوچرخه سواری، نقاشی و آواز و ساز زدن با هم دیگه، حالا چه سولو چه هنگرام فرقی نمیکنه. ویدیوهایی که میذارم بیشتر از اینا خواهد بود. هر کاری که خودم تنهایی باهاش حال میکنم تصمیم گرفتم که ازش ویدیو درست کنم. فکر میکنم که همینا بود. We're gonna have fun. آره بد نمیگذره با من، مطمئن باش داداش. این خوبه او خوبه. مرسی که ویدیوی منو تا آخر نگاه کردین.
متشکرم واقعا. و یادتون نره که حتما چنل رو سابسکرایب کنید که نوتیفیکیشن براتون بیاد. همین، زودی میبینمتون.